با درود فراوان خدمت شما همراهان عزیز، احمد صادقی هستم با یه ویدیو جدید امروز در خدمتتونم. توی این ویدیو میخوایم یک نگاهی بندازیم به این جنگ 8 ماهه بین اسرائیل و فلسطینیا. اولین چیزی که ذهن هر کسی رو شاید درگیر بکنه و این سوال تو ذهنش به وجود بیاره اینه که چرا حماس میاد 7 اکتبر یک همچین حمله به این بزرگی رو ترتیب میده و به اسرائیل حمله میکنه؟ هدف حماس واقعا چیه و میخواسته که چه هدفهایی رو دنبال میکنه و میخواسته به چه چیزایی برسه و آیا به هدفهاش رسیده یا اینکه خیر؟ بعد از اینکه اینو نگاه کردیم میریم نگاه میکنیم ببینیم که واکنش اسرائیل نسبت به این حمله چی بوده و آیا واکنش اسرائیل یک واکنش متناسب با این حمله بوده یا خیر. حالا اگه بخوایم یک جنبندی کوچیکی بکنیم، من فکر میکنم که شاید بشه گفت 3 تا دلیل امکان داره که وجود داشته باشه که حماس همچین حمله ای رو به اسرائیل ترتیب میده. اولین چیزی که به ذهن آدم میرسه اینه که خب شاید میخواسته بره واقعا فقط یه انتقام بگیره، میخواسته بره و تا جایی که میتونه از شهروندای اسرائیلی رو بکشه و یه سریشون هم به گروگان بگیره و در مقابل این گروگانهایی که از اسرائیل گرفته در قبال آزادی اونا مثلا چندین هزار فلسطینی که توی زندانهای اسرائیل هستن رو آزاد بکنه. این میتونه یه علت حمله اونا باشه. یک علت دیگه امکان داره که آدم بشه خودش فکر بکنه که شاید می‌خواستن برن و یه قسمتی مثلا از خاک اسرائیلی که فکر میکنن که متعلق به فلسطینیاست اونا رو پس بگیرن و اونجا بمونن. خب اینجا میشه نتیجه گرفت که خب اینجوری که نبود، به خاطر که زمانی که اینا حمله کردن و اون کشتاری که انجام دادن بعد از حدود چند ساعت مجبور شدن که تمام خاکی رو که بهش حمله کرده بودن و پس بدن و برگردن تو خود غزه. پس این نمیتونه علت منطقی برای این کار باشه. یه علت سومی که امکان داره وجود داشته باشه که حماس رو ترغیب کرد که بخواد بیاد و یه همچین کار بزرگی انجام بده، نظر نظامی به یه همچین حمله بزرگی رو انجام بده، شاید فکر میکرد که واکنش اسرائیل در مقابلش یه واکنش خیلی بزرگی خواهد بود و کسانی که و گروهایی که طرفدار حماس هستن حماس رو تنها نمیذارن و اونا وارد جنگ میشن و این تبدیل به یه جنگ خیلی بزرگ میشه و امکان داره که یه سری سود و منفعتی برای مردم غزه و حماس داشته باشه. در این رابطه هم میشه خیلی راحت گفتش که نه، یه همچین اتفاقی هم نیفتاد و اونایی که پشتیبان و طرفدار حماس هم بودن خودشونو مستقیم توی این جنگ وارد نکردن و نمونهش مثلا خود حزب الله میبینیم که اون به طور مستقیم نیامد وارد جنگ با اسرائیل بشه. حالا میبینیم که البته حزب الله داره مثلا یه سری موشک پراکنی به اسرائیل میکنه، اسرائیل هم جوابش میده، ولی در واقع به صورت مستقیم و در کنار مثلا حماس وارد جنگ نشد و نیروهای دیگه هم که حالا فکر میکرد حماس شاید بخوام به کمکش بیان دیدیم که اونا هم کاری انجام ندادن و اینجا حماس تقریبا تنها موند. بعد سوال اینجا پیش میاد که خود حماس از همه بهتر میدونه که زمانی که به اسرائیل یک حمله میکنه اگه یکی میزنه 10 تا میخوره. اینا تو تاریخ این چند سال اخیر 7-10 سال اخیر دیگه شاهدش بودن و اونا از همه بهتر میدونن. مثلا اگر 4 تا موشک به سمت اسرائیل میزنن به چند ساعت نمیکشه که حالا هواپیمای اسرائیلی میان و چندین منطقه در غزه رو مثلا بمبارون میکنن به تلافی اونا. پس اینو حماس خیلی خوب میدونه که وقتی یک همچی حمله به این بزرگی داره انجام میده و چندین هزار نفر از اسرائیلیا رو اونجا میکشه و به گروگان میگیره، واکنش و عکس العملی که اسرائیل نشون میده یه واکنش خیلی خیلی شدیدی خواهد بود و با دانستن این مطلب باز حماس میاد همچین کاری انجام میده و با وجود اینکه این حکمران در غزه حماسی‌ها هستن اینجا نشون میده که واقعا به فکر مردم غزه نبودن، چون خودشون میدونن که مردم غزه که هیچ گونه وسیله دفاعی از خودشون ندارن که و وقتی که اسرائیل بخواد بهشون یه همچین حمله سنگینی انجام بده که بخواد با توپخانه و مثلا با هواپیما و موشک بیاد بزنه، واقعا کشتار خیلی زیادی تو غزه انجام میشه و کشتار خیلی زیادی میده و با این وجود اینا میان و یه همچین کاری رو انجام میدن که خب این نشون دهنده اینه که شاید حماسی‌ها خیلی هم به فکر مردم غزه نبودن. و الان بعد از 8 ماه میبینیم که بالای 35 تا 40 هزار نفر از مردم غزه کشته شدن و کسی که بازنده این جنگ بوده تا حالا فعلا مردم غزه بودن، نه کسی دیگه. از طرفی اگه بخوایم بیایم یه نگاهی بندازیم به اسرائیل و واکنشی که اسرائیل نسبت به این مسئله نشون میده، اگر خاطرتون باشه قبل از اینکه 7 اکتبر اتفاق بیفته چند هفته قبل و یا چند ماه قبل
توی اسرائیل تظاهرات‌های بسیار گسترده‌ای بر علیه آقای نتانیاهو انجام می‌شد. به خاطر این بود که آقای نتانیاهو به خاطر اینکه بخواد دولت رو تشکیل بده مجبور بود که بره و از دست راستی‌های افراطی کمک بخواد و دولتش رو با اونا درست کرده بود. و اونا هم یه سری شرط و شروطایی داشتن که خب خیلی موافق، حتی مردم خود اسرائیل هم موافق با اون طرح و چیزایی که اونا میگفتن نبودن و یکیش همین بود که آقای نتانیاهو سعی می‌کرد یه طرحی رو بیاره که قدرت نخست وزیر اونجا بالاتر ببره و قدرت دستگاه قضایی و دادگاه رو پایین بیاره و به همین خاطر بود که مردم اسرائیل تو کوچه و خیابون بودن و تظاهرات حتی 100,000 نفری به بالا هم انجام میشد و آقای نتانیاهو تحت یه فشار خیلی خیلی زیادی بود که همه درخواست مردم این بود که باید از نخست وزیری استعفا بده و کناره‌گیری کنه. حالا توی همین بحبوحه‌ای که توی این تظاهرات ها هستش و این فشاری که روی دولت هستش می‌بینید که یه همچین اتفاق 7 اکتبری میفته و تمام تمرکز از آقای نتانیاهو و اون تمام اون تشکیلاتی که داره برداشته میشه و تمام به قول معروف نگاه ها میره به سمت جنگ و اون گروگان های اسرائیلی که گرفته شده و یک کلاً فراموش میشه آقای نتانیاهو اینجا. یه سوال مهم دیگه ای که به وجود میاد در این رابطه اینه که خب همه میدونن که وزارت اطلاعات اسرائیل موساد و ارتششون از نظر اطلاعاتی خیلی اشراف دارن به تمام اون منطقه و تمام نیروهایی که تو منطقه هستن و اینا مثل کف دستشون میشناسن. و مثلا میگیم اگه بخوان یک نفری رو پیدا بکنن، حالا یا از بین ببرنش یا ترورش کنن یا بکشنش، مثلا خیلی دور اونور دنیا باشه، اونا حتی میدونن که این آقا یا این خانم الان مثلا تو دستشویش حولش هم چه رنگی داره. و سوالی که اینجا به وجود میاد اینه که چجوریه که حماس میاد و یک همچین طرحی رو پیاده میکنه و به اسرائیل حمله میکنه و 1000 خورده آدم رو میکشه، 200-250 نفر هم گروگان میگیره، با این همه به قول معروف سرباز وارد خاک اسرائیل میشه و نه موساد میدونه و نه ارتش اسرائیل میدونه و همه غافلگیر میشن، همه سورپرایز میشن. این خیلی جای سوال داره که آدم بدونه آیا واقعا موساد نمیدونسته که اینا دارن حمله میکنن و یا اینکه حالا میگم یه حالت تئوریه، حالا شاید هم چیزی اصلا وجود نداشته باشه و اینجوری اصلا نباشه. ولی شاید دولت دست راستی اسرائیل شاید بعدش هم نمیومده که یه همچین حمله‌ای توی به سمت اسرائیل انجام بشه و این یک بهونه بده، یک اولا تمام اون تمرکزی که و اون فشاری که اون تظاهر کنندگان برای دولت می آوردن این برطرف بشه و کنار بره و از طرف دیگه هم یک بهونه بده به دست دولت دست راستی افراطی اسرائیل تا بتونه اونجوری که دلش میخواد وارد غزه بشه و بمبارون کنه و اون شهر رو نابود بکنه. میگم حالا این فقط یه تئوری، امکان داره اینجوری هم نباشه، ولی در هر صورت یک سوالی که آدم باید بهش جواب بده، به خاطر اینکه اسرائیل میگم همونجوری که میگم همیشه اشراف اطلاعاتی داره و حتما هم توی بین خود حماسی‌ها هم حتما جاسوس داره و میتونسته اطلاعاتی رو در این زمینه کسب بکنه. از طرف دیگه نگاه میکنیم ببینیم آیا واکنشی که داره اسرائیل نشون میده به نسبت اون حمله‌ای که در حماس بهش انجام داده آیا این متناسب با اون هستش یا نه. تو اون 1-2 ماه اولی که از جنگ میگذشت و اسرائیل وارد غزه شده بود، خب تمام دنیا به اسرائیل این حق میداد که خب بعد از خودش دفاع کنه. یک سری نیروهای خارجی بودن که اومدن به این کشور حمله کردن، 1200 نفر از شهروندانش رو کشتن، 200 خورده ایشون هم به گروگان گرفتن. خب هر کشوری هم که باشه حق دفاع از خودش داره و میتونه برای خودش دفاع کنه. ولی بعد از یه مدتی شما نگاه میکنید میبینید که اولا بمبارانی که توی غزه داشت انجام میشد یه بمباران معمولی نبودش و حالت اینکه کلا داره شخم میزنه، یعنی دیگه شما داری آب و برق و فاضلاب و نمیدونم هر چی از مدرسه و دانشگاه و بیمارستان همه چیز رو داری نابود میکنی. یک حالت اینو داره که انگار قصد بر اینه که دیگه کسی نخواد برگرده توی اون خاک زندگی بکنه. این یه سوالی برای آدم تو ذهن آدم به وجود میاره که آیا واقعا یه همچین قصدیه که اونجا رو کلا نابود بکنن و از به قول معروف کسی دیگه هیچ از اون ساکنانی که اونجا بودن دیگه نتونن برگردن و دوباره اونجا زندگی بکنن. این حالا یه نظریه میتونه درست باشه، میتونه
اشتباه و غلط باشه. ولی الان دیگه صدای سازمان‌های بین‌المللی رو هم در آورده و حرف از نسل کشی میزنن. نمیگم حالا این الان درستی یا غلطه، ولی فقط دارم اخبارشو میگم که میگن که داری نسل کشی میکنی. این روندی که تو داری انجام میدی، این حرکاتی که داری انجام میدی و این کشت و کشتاری که داره انجام میشه، به نسبت اون حمله که حماس به شما کرده، شما میتونستین که خب همون بعد از 2 ماه 3 ماه این حمله ها رو تموم بکنین و به قول معروف اگه بهتون زدن شما اومدین و انتقامتون رو گرفتین. یه چیزی رو خود اسرائیلی هم خیلی خوب میدونن در رابطه با حماس، اینه که حماس رو در کل نمیتونن از بین ببرن 100%، بخاطر که حماس که یک نیروی ارتش کلاسیک نیستش که مثلا چند تا فرودگاه داشته باشه، چند تا پادگان داشته باشه و جای و مراکز نظامی داشته باشه که بیان مثلا اونجا رو بمبارون کنن و یه سری از سرانشون هم بگیرن و بعدش هم تمام بشه بره. ارتشی که هستش یا اون نیروهای حماسی که وجود دارن یه حالت پارتیزانی دارن و الان شاید هم اگه نگاه بکنین حتی لباس رزم هم شاید تنشون نباشه خیلیاشون، به خاطر اینکه میخوان بین مردم قاطی باشن و نتونن مثلا اسرائیلی‌ها شناساییشون کنن و مثلا اسلحه‌شون زیر چه میدونم پیرنشون قایم کرده باشه. به خاطر همین کشتن و از بین بردن اینجور آدما خب خیلی سخته و تقریبا ناشدنی هستش و اینو خود اسرائیل هم خیلی خوب میدونه و اینی که استمرار بر این داره که همش باید بمبارون کنه و هی بره جلو و هی بره جلو، این یه سوالی داره باز داره تو ذهن آدما برمیانگیزه که آیا واقعا هدف اصلی از این کار چی میتونه باشه. و بعد یه سوال دیگه که به وجود میاد که حالا شما فکر کنین که مثلا اومدین و زدین و نابود کردین و حتی حماس هم از بین بردین، با این قضیه‌ای که به جا مونده یک خرابه و یک مخروبه‌ای که وجود داره و این 2 میلیون 2 میلیون نیم آدمی که میخوان دوباره در اونجا زندگی کنن و با این 35 تا 40 هزار نفر کشته‌ای که شده، شما فکر میکنین اون بچه‌های 8 ساله 10 ساله 12 ساله‌ای که پدر یا مادر یا خواهر یا مثلا برادر یا فامیل نزدیکشون رو از دست داده باشن و تا سن 15 16 سالگی مثلا تا 5 سال 6 سال دیگه تو خرابه‌ها بخوام بزرگ بشن، شما میگین آینده اون آدم‌ها چی میشه؟ آیا فکر نمی‌کنین که اینا زمانی که 16 سالشون شد 17 سالشون شد، حتی اگه حماسی هم وجود نداشته باشه، باز دوباره یه حماس دیگه از طرف همین بچه‌ها شکل میگیره به خاطری که میخوان برن انتقام خانواده‌هاشون پدر مادرشون رو بگیرن و انتقام خودشون و زندگی که تو این خرابه‌ها کردن رو بگیرن. و سوال دیگه که به وجود میاد اینه که آیا اسرائیل میتونه با وجود داشتن این همه قدرت نظامی برتر و حتی کمکی که از کشورهای دیگه میگیره کلا این مناقشه رو به نفع خودش تموم بکنه و همه چی تموم بشه بره پی کارش و دیگه همه چی صلح و صفا و آرامش بشه؟ من فکر نمی‌کنم همچین اتفاقی بیفته، بخاطر که شما هر چقدر هم که نیروی نظامی قوی داشته باشی، تا زمانی که حتی یه دونه فلسطینی هم تو اون منطقه باشه و احساس کنه که داره حقش خورده میشه، اون همیشه در حالت اعتراض. این چیز خیلی عادیه برای همه آدمای دنیا هستش و من فکر نمی‌کنم که زدن و کشتن و از بین بردن به غیر از این که بخواد این چرخه خشونت رو هی بیشتر و بیشترش بکنه هیچ سودی برای هیچ کس داشته باشه، حتی برای اسرائیلی‌ها، بخاطر که اسرائیلی‌ها هم یه مردمی هستن که بالاخره میخوان تو آرامش زندگی بکنن و به نظر من تنها راهی که میمونه برای این که بخواد اون منطقه به آرامش برسه تشکیل یک کشور فلسطینیه و اینو دنیا الان فهمیده و یه سری از کشورهای اروپایی هم شروع کردن دونه بدونه، مثل اسپانیا و نروژ و حالا سوئد هم قبلا این کارو کرده بود که یک جایی رو به عنوان یک کشور فلسطینی به رسمیت بشناسن و اون ملت فلسطینی بگه که حتی اگه بخواد خودش رو هم گول بزنه، بگه که ما مثلا 80 ساله داریم تقلا میکنیم، نمیدونم مبارزه میکنیم و حالا بالاخره از توش این کشور فلسطینی هم در اومده و ما الان برای خودمون یه کشور داریم، یه هویتی داریم، بچه‌مون میتونیم اونجا با آرامش رو تو صلح و صفا بزرگ بکنیم. در این حالت تازه اگر گروه‌های افراطی فلسطینی و گروه‌های افراطی اسرائیلی اجازه بدن، شاید بعد از اینکه یک کشور فلسطینی به وجود اومد 40 سال 50 سال طول بکشه تا صلح واقعی بشه و به این صورت نیست که حالا اگه فردا یک کشور به عنوان فلسطین اونجا شناخته شد دیگه از پس فردا صلح باشه و هیچ کس رو نکشه و هیچ کسی به هیچ کسی آزاری نرسونه. نه، به نظر من باید چند تا نسل بگذره و اون نسلی که 50 سال دیگه میاد 40 سال دیگه میاد باید بچه‌هایی باشن و نسلی باشن که توی صلح بزرگ شده باشن، نه توی کشتار، نه توی تهدید، هم اسرائیلیا هم فلسطینیا. بعد اون موقع اون آدمایی که 50 سال دیگه دارن اونجا زندگی میکنن میتونن اسرائیلیا رو تحمل کنن و اسرائیلیا میتونن فلسطینیا رو تحمل کنن، چون در عرض 40 50 سال با هم دیگه کاری نداشتن و به قول معروف آزارشون با هم دیگه نرسید. در اون موقع است که میتونه شاید یه صلح پایداری توی اون منطقه به وجود بیاد.
آرزوی قلبی من اینه که یک روزی رو ببینیم که در اون روز نه بچه فلسطینی کشته بشه، نه بچه اسرائیلی کشته بشه و خاورمیانه یک روزی با صلح و صفا و صمیمیت ببینه و ملت‌هایی که در اون زندگی میکنن بتونن در کنار همدیگه با صلح و صفا زندگی بکنن. اگر از این ویدیو و محتواش خوشتون اومد حتما منو لایک بکنین و کامنت فراموش نشه و اگر هم دوست داشتین میتونین اینو به اشتراک بذارین با دوستان و آشنای دیگه‌تون. روزگارتان خوش.